سلام، سمیرا جنت دوست هستم و قراره با هم یک دسر خوشمزه با آلبالو درست کنیم. یه دسری که هم خامه داریم توش، هم ماست خامه‌ای و میتونین هم با آلبالوی تازه این دسر رو درست کنین. همین که میتونین بچه‌ها وقتی فصل آلبالو رو قشنگ هسته‌هاش رو درارین، پورش کنین و پوره آلبالو رو نگه دارین، یا اصلا هسته‌هاش رو درارین، آلبالو رو نگرش دارین. اگر دوست داشتیم باهاش آلبالو پلو درست کنین، دوست داشتیم پودینگ آلبالو هر وقت خواستیم پورش کنین پودینگ آلبالو درست کنین، هر وقت خواستین دسر آلبالو درست کنین و هر موقع هم که خواستین میتونین حتی تو هر فصلی یه مرباشو درست کنین، چون مربای آلبالو خیلی مربای ملسیه، ترش و شیرینه و وقتی که یه مدت از عمر مربا میگذره انقدر شیرینی تو وجود مربا نفوذ میکنه که اتفاقی که میفته تبدیل میشه انگار مربای آلبالو به مربای گیلاس و خیلی شیرین میشه. من همیشه خودم دوست دارم که مربای آلبالو حتی اکثر 1.5-2 ماه بمونه که وقتی میخوری اون ملسی و ترشی مغزش رو حس کنین. حالا برای درست کردن این دسر خوشمزمون بچه‌ها، اولین کاری که انجام میدم پودر ژلاتین رو میریزم داخل آب سرد به حالت بارانی و میذارم پودر ژلاتین کاملا مرطوب شه. کاملا مرطوب که شد میذارم داخل میکروویو به مدت 30 ثانیه یا روی بخار آب میذارم تا ذرات ژلاتین حل شه. همین که حل شد ورش داریم، به خاطر اینکه اگر بمونه اتفاقی که میفته اینه که قطعا ژلاتینتون شروع میکنه به ته‌نشین شدن و برای دسرتون ژلاتین کم میاری. ژلاتین رو میذارم داخل میکروویو به مدت 30 ثانیه تا ذرات ژلاتین حل بشه. خب ذرات ژلاتین حل شد، بعد میام خامه قنادی رو میریزم داخل یک کاسه و با همزن برقی میزنم فرم بگیره و سبک شه. بچه‌ها بارها خامه رو بهتون توضیح دادم. خب وقتی که خامه رو میزنین تا فرم بگیره حتما خامه یخزده و منجمدتون رو از فریزر بیارین بیرون و بذارین تا یخ خامه کاملا باز شه. وقتی که هنوز خامه‌تون یخزده است و شما شروع میکنین به زدن خامه، اتفاقی که میفته اینه که خامه قبل از اینکه یخش باز شه شروع میکنه به فرم گرفتن، در حالی که این فرم گرفتن کاذبه. اول بعد این خامه شل شه. اگر هم دیدین خامه اولا که همزن به راحتی باید توش فرو بره، اگر هم دیدین که خامه‌تون هنوز یخ زده است و پرای یخ داخلشه، با همزن برقی درجه پایینش بزنین خامه ول کنه رقیق شه، بعد درجه همزن رو ببرین بالا بذارین خامه‌تون فرم بگیره. بعضی از کشور خامه قنادی که ما خیلی استفاده داریم و ندارن توی کشورشون استفاده کنن. اونایی که ندارن میتونن خامه پاستوریزه 30-35% رو بگیرن و به ازای هر 250 گرم خامه به اندازه 3-4 قاشق سوپخوری شکر، نه پودر شکر، داخل خامه‌شون بریزن. خامه رو بذارن کنار. بعد از 5 دقیقه دوباره همش بذارن داخل فریزر. این خامه باید توی فریزر بمونه عین یخ منجمد بشه. بعد که منجمد شد دقیقا خامه شیرین شده دارین، هر موقع فریزر بیاریم بیرون یخش باز شه میتونیم بزنین تا فرم بگیره. حالا من خامه رو میزنم فرم بگیره. خب بعد از اون میام نصف آلبالو رو با شکر با هم مخلوط میکنم و میذارم روی حرارت تا آلبالو و شکر مخلوط و شکر توی آلبالو حل بشه. چرا نصفش رو میریزم؟ به خاطر اینکه دوست دارم اون رنگ خوش آلبالو باقی بمونه بچه‌ها، چون همه آلبالو رو اگر بجوشونیم یه خورده رنگش تیره تر میشه. میذارم روی حرارت. این از شکرمون، اینم از نصف آلبالویی که میخوام اضافه کنم. خب میذارم روی حرارت تا شکر داخل آلبالو حل بشه. اضافه میکنم.
کاملا ژلاتین و ظرفش رو تمیز کنین، نذارین هیچی از ژلاتینتون ته ظرف بمونه. الان آلبالو، شکر و ژلاتینمون با هم مخلوط شده. بعد میام یه دسر فوق العاده سبک و راحت، ماست خامه ای رو اضافه میکنم به خامه ای که قبلا زدم فرمش دادم. آلبالو رو در حالی که نیم گرمه اضافه میکنم به خامه فرم گرفته و ماست. حالا میتونین توی مرحله هم با همزن برقی هم بزنین و همین که میتونین مثل من با یه مفتول هم بزنین. کاملا موادتون که یک دست شد میریزین داخل قالب. من از قالب سیلیکونی دارم استفاده میکنم که این شکلی قالبش. هر شکلی رو که دوست داشتین بچه‌ها میتونین استفاده کنین. میریزم داخل قالب و میذارم داخل فریزر. چون از این قالب‌های سیلیکونی بچه‌ها اگر دسر بیاد داخلش و داخل فریزر نره اصلا دیگه جدا نمیشه ازش. یا بریزین توی این قالب‌ها بذارین داخل فریزر، یا میتونین از قالب‌های دیگه استفاده کنین. خب ببینین منظورم این قالب، یعنی هر قالبی میتونین شما مواد دسرتون رو بریزین. حتی دسر وقتی ژلاتین رفته توی دسری قابلیت رو داره که تو ظرف یک بار مصرف بریزین جدا کنین. میتونین تو هر حتی تو یه لیوان بریزین جداش کنین. میتونه شیشه‌ای باشه، میتونه چدنی باشه، میتونه فلزی باشه. فقط توی قالب‌های سیلیکونی که رفت و بره تو فریزر. تو بقیه قالب‌ها اگر بریزین میتونین تو یخچال بذارین. توی یخچال بعد 4-5 ساعت دسرتون آماده است. توی فریزر سریع‌تر هم آماده میشه، ولی توی فریزر باید بذارین منجمد شه. نگرانم نباشین، منجمد میشه ولی اتفاقی برای دسرتون نمیفته. خب من اینو میریزم داخل قالب و میذارم توی فریزر. حالا وقتی رفت توی فریزر دسرتون میتونه تا 2 ماه هم توی فریزر بمونه. هر موقع فریزر در آوردین یه دسر آماده برای سرو کردن دارین. خب میبرمش داخل فریزر تا منجمد شه و بعد نشونتون بدم که چه اتفاقی افتاد. خب دسر آلبالومون آماده است. من از قالب جدا کردم ولی به خاطر اینکه شما ببینین چه کار ساده ایه، ببینین چون از قالب سیلیکونی کافیه که به این حالت انگار که دارین یخ جدا میکنین، خیلی راحت جدا میشه. میتونین جداش کنین. اگرم دوست داشتین که یه هفته دیگه 10 روز دیگه سروش کنین میتونه بمونه توی قالبش. اگه قالبش هم لازم داشتین جدا کنین بچینین توی یه ظرف، بهتر ظرفتون دردار باشه. بعد همینجوری بذارین تو فریزر، طول عمر بیشتری داره. من الان اینا رو میذارم که بعداً استفاده بشه. با آلبالو و کیوی فقط یه تزیین خیلی ساده. امیدوارم که درستش کنین و به همراه عزیزانتون نوش جون کنین. مرسی.